صبحانه یکی از مهمترین وعده‌های غذاییه که اگر درست انتخاب بشه هم به سلامتیمون کمک میکنه و هم باعث میشه توی طول روز انرژی بیشتری داشته باشیم و دیرتر هم گشنمون بشه. امروز میخوام یه مدل صبحونه خیلی ساده و خوشمزه براتون درست کنم که خیلی هم زود آماده میشه و زمان زیادی از شما نمیگیره. خوردنش هم بهتون لذت میده و هم انرژی کافی. توی یه دونه مایتابه تفلون 15 گرم کره بندازین و کره رو به کف و دیواره مایتابه بمالین. فعلا هنوز زیر گاز رو روشن نمی کنیم. یه دونه نون تورتیلا رو کف مایتابه بذارین. این نون رو من خودم درست کردم و آموزشش رو توی کانال گذاشتم. این نون سالم، طبیعی و بدون هیچ مواد نگهدارنده‌ای درست شده. لینکش رو براتون میذارم و پیشنهاد میکنم حتما یه بار درستش کنین. خیلی هم ساده و راحت درست میشه. 2 تا تخم مرغ رو بشکنین و روی نونا بریزین. البته من بعداً یه تخم مرغ دیگه هم باز اضافه میکنم. یعنی کلاً از 3 تا تخم مرغ استفاده میکنین. یه مقدار نمک و فلفل سیاه روی تخم مرغا بپاشین. میزان ادویه بستگی به ذائقه خودتون داره. تخم مرغ سوم رو هم اضافه کنین و یه مقدار نمک و فلفل روش بپاشین. چون نون تورتیلا نون کوچیکیه من فکر کردم 2 تا تخم مرغ کافیه، ولی وقتی انداختم دیدم جا برای 3 تا تخم مرغ هم هست. ولی بیشتر از 3 تا تخم مرغ دیگه نندازین. یه لایه نازک پنیر پیتزایی رنده شده روی تخم مرغا بریزین. یه نون تورتیلای دیگر رو روی تخم مرغ و پنیر بذارین و با دست یک کمی نون رو فشار بدین. اگه خواستین خودتون توی خونه نون تورتیلا رو درست کنین، حتما بعد از پخت بذارین توی فریزر تا زمان بیشتری براتون بمونه. 2 تا سوسیس رو حلقه‌ای خورد کنین. قشر حلقه ها ضخیم نباشه. نازک ببرین تا موقع پختن سریع‌تر پخته بشه. حلقه های سوسیس رو روی نون بچینین. گیاهخوارای عزیز میتونن با حذف سوسیس و اضافه کردن هر مدل سبزیجاتی که دوست دارن این صبحونه خوشمزه رو برای خودشون درست کنن. 6-7 تا گوجه گیلاسی رو از وسط نصف کنین. اگه گوجه گیلاسی نداشتین یه دونه گوجه فرنگی کوچیک و نگینی درشت خورد کنین، بعدم روی سوسیسا بریزین. یه دونه پیاز کوچیک رو از وسط نصف کنین و بعدم به صورت خلالای کوچیک و نازک ببرین. به جای پیاز از پیاز شم میتونین استفاده کنین. تازه خوشمزه تر هم میشه. لایه های پیاز از هم باز کنین تا موقعی که دارین میریزین روی کل مواد پخش بشه. پیازای خورد شده رو هم روی مواد بریزین و پخش کنین. دوباره یه لایه نازک پنیر پیتزایی رنده شده روی مواد بریزین. میتونین از پنیر ورقه چدار هم استفاده کنین. زیر گاز رو روشن کنین، در مایتابه رو بذارین، با حرارت متوسط اجازه بدین یه رو بمونه تا صبحونه ما آماده بشه. به به، اینم از صبحونه خوشگل خوشمزه ما. زمانایی که برای صبحونه مهمون دارین این غذا گزینه خیلی خوبی میتونه باشه، چون هم ظاهر قشنگی داره، هم مزه عالی داره و هم سریع آماده میشه. مطمئن باشین مهموناتون از خوردنش لذت میبرن. لطفاً نظراتتون رو نسبت به این غذا و غذاهای دیگه‌ای که توی کانال گذاشتم برام بنویسین. مواظب خودتون باشین تا یه آموزش دیگه. خداحافظ.